از دیگر اقلامی که در مجموعه وظایف میتونیم وارد کنیم مایلستون ها هستند. مایلستون راه مناسبی است برای نمایش دادن رسیدن به نقطه کلیدی پروژه، مثلا تمام شدن قسمت طراحی یا ساخته شدن یک قطعه خاص. مایلستون ها وظایفی هستند با طول صفر، یعنی مدت زمانی که طول میکشه این وظیفه انجام بشه صفر هستش و منبع یا هزینه‌ای هم برای پروژه نخواهد داشت. پس بدون اینکه طول یک پروژه افزایش پیدا کنه یا هزینه به هزینه‌های پروژه اضافه کنه، ما میتونیم از مایلستون استفاده کنیم. مایلستون ها تنها برای مدیریت بهتر زمانبندی و پیگیری بهتر به روزرسانی وظایف هستند و استفاده از اونها کاملا اختیاری هست. برای وارد کردن مایلستون میتونیم روی این دکمه کلیک بکنیم. همینطور که میبینید در قسمت طراحی فضا و در پایان این فاز من مایلستونی رو وارد کردم. نامی رو برای اون تایپ میکنم. همینطور که میبینید مدت زمان اون یا دیوریشن صفر هستش و در نمای گرافیکی سمت راست علامت لوزی شکلی وجود داره که نشون دهنده یک مایلستون در نمای گانت هستش. پس مایلستون ها نشون دهنده قسمت مهمی از پروژه هستند که اتفاق افتاده، مثل پایان یک فاز، و یا نشون دهنده یک قلم قابل تحویل یا دلیوربل هستند که به کارفرمای اسپانسر پروژه تحویل داده میشه و میتونیم اونها رو برای مدیریت بهتر زمانبندی و در انتهای هر فاز یا هر قسمت از پروژه وارد کنیم.